بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد و علی آله الطیبین الطاهرین المعصومین. اولا خدا رو باید شکر کنیم که هر روزی که میگذره بشر به آشنایی با صنع پروردگار نزدیکتر میشه. این واقعا بندگان خدا، انسانهای خدا پرست که معتقدند به صانع و به توحید باید خدا رو شکر کنن. روز به روز داره این حقیقت برای انسانها، برای صاحبان فکر، برای همون کسانی که در قرآن لقوم یعقلون لقوم یتفکرون از اونها تعبیر شده، بر اونها داره واضح میشه این مسئله. این نظم عجیب، از اون طرف میلیاردها ستاره در آسمان، ستاره های کهکشانی، از اون طرف میلیاردها ذره کوچک تشکیل دهنده عرض کنم که هسته یک اتم که این حالا اخیراً کشف کردن، از اون طرف این خصوصیاتی که در ارتباطات مغزی وجود داره، این پیچیدگی عجیب و عظیم، این نظمی که بر این مجموعه حاکمه، این نظم هر دلی را، هر انسانی را، من کان له قلب، کسی که دل داره او رو به خدا نزدیک میکنه. باید خدا رو شکر کنیم که این پیشرفت های بشری ما رو به معرفت الهی نزدیکتر میکنه. الحمدلله رب العالمین. نکته بعدی این است که این دانش هایی که بشر کشف میکنه، حالا امروز علوم شناختی که اینها جزو کشفیات جدید بشره، یک روزی مثلا 100 سال پیش، 70-80 سال پیش، 100 سال پیش، علوم مربوط به اتم و کارکردهای اتم و امثال اینا، هر کدوم از اینها یک دریچه است که به روی انسان باز میشه تا عالم وجود رو و هستی رو که صنع الهی است بیشتر بشناسه. این یک فتوح الهی است، اینا فتوحات الهی است. ما بایستی از این فتوح الهی استقبال کنیم، استفاده کنیم. خداوند در قرآن میگوید که واستعمرکم فیها، شما رو در روی این زمین وادار کرده و از شما خواسته آباد کردن این زمین رو. آباد کردن زمین به معنای آباد کردن جسم بیجان نیست، بلکه به معنای مجموعه اون چیزی که زمین حامل اوست که عمده وجود انسانه. این علوم ما رو به این استعمرکم فیها نزدیک میکنه، هم علومی که امروز داره کشف میشه به تدریج، همون چیزی که قبلا کشف شده و همون چیزهایی که بعدها کشف خواهد شد. همچنانی که شما امروز از پدیده های ناشی از فناوری های برخواسته از علوم شناختی امروز شما شگفت زده میشید دیگه. یعنی علوم شناختی یه فناوری های رو به وجود میاره. فرض بفرمایید ارتباط ذهن و مغز با ماشین، این یه چیزی نبوده که کسی به ذهنش برسه، امروز این وجود داره. چیزهای فراوان دیگری
وجود خواهد یافت در آینده که همینجور ما را شگفت زده خواهد کرد که امروز اصلا به ذهنمون نمیرسه. هر کدام از این دریچه هایی که خدای متعال بر روی بشر باز میکنه، دریچه های دانش، دریچه های علم، هر کدام از اینها یک مرحله ای برای تحول بشر و تحول زندگی بشر. همچنانی که مثلا فرض کنید در اوائل قرن 20 که فیزیک رشد کرد و وارد میدان شد و علوم مرتبط با فیزیک همه فضاهای علمی و صنعتی دنیا رو گرفت، زندگی در اون روز با زندگی در این روز شما ببینید از زمین تا آسمان فرق کرده. امروز هم همینجور. شما 50 سال دیگه زندگی بشر با زندگی امروز به مراتب فرق خواهد کرد. دنیای دیگری خواهد شد. تحول بنیانی به وجود خواهد آمد. یعنی اونچه که ما امروز باش مواجه هستیم، خطرات امروز، تهدیدهای امروز، فرصتهای امروز، در 50 سال بعد از این ممکنه خطر نباشه، تهدید نباشه و فرصت نباشه. تهدیدهای جدیدی به وجود میاد، فرصتهای جدیدی به وجود میاد. فرض کنید امروز مثلا برای یک دولت، یک کشور در زمینه قدرت نظامی، خب بمب اتم مثلا یه ابزار تعیین کننده است. ممکنه 50 سال دیگه وضع دنیا جوری بشه که بمب اتم اهمیتش مثل یه توپ اورلیکن امروز باشه. مثلا اهمیتی نداره. یعنی کسی این طرف دنیا بنشینه بمب اتمی رو که در مثلا 5000 کیلومتری 10,000 کیلومتری اون طرف دنیاست، اون رو خنثی کنه یا منفجر کنه با یه ابزار ویژه‌ای که امروز وجود نداره، اون روز وجود خواهد داشت. یعنی دنیا متحول خواهد شد. خب چی میخوایم نتیجه بگیریم؟ من میخوام این رو نتیجه بگیرم که هر کسی امروز در این دانش‌های جدید که حالا این دانش علوم شناختی و فناوری‌های مرتبط با علوم شناختی، اینا چیزای جدید دنیا دیگه 20-30 ساله مثلا که حالا اینا وارد میدان دانش و علم و دانشگاه و پژوهشگاه شدن. هر ملتی که امروز در این زمینه عقب بیفته، سرنوشت اون ملت‌هایی است که در آغاز انقلاب صنعتی عقب افتادن. سرنوشتشون شد استعمار زدگی، شد زیر دست بودن، شد فقیر موندن، شد ذلیل شدن. اینه. 50 سال دیگه اگر ما امروز در زمینه علوم شناختی و فناوری‌های شناختی تلاش نکنیم، کار نکنیم، حرکت جدی نکنیم، چون دیگران دارن میکنن دیگه، با همه وجود دارن میکنن. امروز مثلا فرض کنید حالا ایشون نشون دادن که در زمینه هوش مصنوعی مثلا ما 14ام در دنیا، من باب مثال. اگر چنانچه یه ذره غفلت کنیم، خوابمون ببره، به سرعت سقوط خواهیم کرد. خواهیم شد 50م، خواهیم شد 100م. یعنی دنیا از ما جلو میفته میره. این نکته مهمی است. اینو باید همه بهش توجه کنن. هم شما دانشمندان و محققین و پژوهشگران باید به این توجه کنید. یعنی دیگه شب و روز نباید بشناسید شما. هم مسئولین کشور باید توجه کنن. دولتی ها باید توجه کنن. اینی که بنده رو مسئله علم تکیه میکنم این همه خاطر اینه. الحمدلله خب تو این 15 سال 20 سال قریب 20 سال اخیر حرکت علمی در کشور یه حرکت جدی خوبی شده. لکن این حرکت اگر از شتاب بیفته ما عقب میمونیم. چون ما حالا بعضی اوقات میگن آقا ما شتاب حرکت ما مثلا آمار میدادن 15 برابر متوسط دنیاست. خیلی خوب، این خیلی خوبه، اما این کافی نیست. ما از زیر صفر شروع کردیم.
وقتی از زیر صفر شروع میکنیم، بعد از نابودی رژیم طاغوت از زیر صفر ما شروع کردیم تقریبا. وقتی که از زیر صفر شروع میکنیم، برای اینکه برسیم به نقطه اوج، شتابمون بایستی زیاد باشه، در مدت طولانی این شتاب باید زیاد باشه. این کافی نیست که ما حالا الان شتابمون مثلا چند برابر متوسط دنیاست، بله، اما این به صلاح شدت شتاب بایستی 20 سال طول بکشه، 30 سال باید طول بکشه تا ما بتونیم به نقطه اوج برسیم. ولی اگر چنانچه ما نکنیم، این حالا یک رشته، یعنی رشته های مربوط به علوم شناختی یک مجموعه است، یک دستگاه علمی است. دستگاه های علمی دیگری بلافاصله به وجود خواهد آمد، یعنی تولید خواهد شد. ذهن بشر که متوقف نمیشه. اونهایی که در این زمینه‌های ابتدایی در زیر ساخت‌های علمی از ما جلو هستن، زودتر مسئله به ذهنشون میرسه، زودتر در صدد حلش برمیان و زودتر به رتبه بالاتر میرسن. لذا ما باید خودمون رو بکشیم بالا. عرض منی بنده اصرارم بر اینه که خب الحمدلله حالا تو این زمینه ما پیشرفت کردیم، در بعضی زمینه‌های دیگه هم الحمدلله پیشرفتمون خوب بوده، اما هیچ دلخوش نباید بشیم به این که، یعنی دلخوش که حالا عیب نداره دلخوش بشیم، اما قانع نباید بشیم به این مطلقا. باید توجه کنیم که اگر ما امروز از این کاروان اندکی عقب موندیم، قطعا دیگه نخواهیم رسید. نباید بگذاریم که عقب بمانیم. یه شعری است که هرچی فکر میکنم یادم نمیاد، مضمونش اینه که داشتیم با کاروان میرفتیم، یه خاری تو پای ما رفت، خم شدیم نشستیم خار رو از پامون در بیاریم، دیگه نرسیدیم به کاروان. اینجوریه، یعنی کاروان پیشرفت دنیا اینجوریه. تا نشستی شما خار رو از پا در بیاری، از راه عقب موندی، دیگه نمیشه رسید، چون اونم داره میدوه. شما اگر میدوی او هم داره میدوه. لذا نباید اصلا توقف وجود داشته باشه، بایستی به طور دائم حرکت کنیم. این یه نکته اساسی است که اصل کار رو من تأکید میکنم، تایید میکنم و به شما دوستان، آقایون و کسانی که با شما کار میکنن، دانشمندانتون، دانشجویانتون، پژوهشگرانتون، عرض میکنم باید شما از جانتون مایه بگذره، یعنی باید خسته نشید، باید به طور جدی دنبال بکنید، چون کار دست شماست، جلودار این کاروان قافله شمایید و باید حرکت بکنید. ببینید، من یه مثال در ذهنم هست که اینجا یادداشت کردم بهتون بگم. فرهنگستان فرانسه یکی از مجموعه های علمی معروف و شاخص دنیاست، یعنی برترین دانشمندان فرانسه همیشه در فرهنگستان 200 ساله. این فرهنگستان در وقتی تشکیل شده که دولت فرانسه، یعنی کشور فرانسه، بیشترین تلاطم‌های دوران تاریخ خودشو داشته، یعنی دوران ناپلئون و جنگ‌های گوناگونی که در اروپا ناپلئون میگه، یه روز به ایتالیا، یه روز به اتریش، یه روز به آلمان، یه روز به روسیه. اون وقت این عرض کنم که فرهنگستان به وجود آمده و تشکیل شد. بنابراین میشه ما امروز اونجور تلاطم‌ها رو هم نداریم، اونجور مشکلات رو هم نداریم، میتونیم پایه های علمی مستحکمی رو در کشور بگذاریم و اینا رو. یه نکته دیگه، 2 توصیه است من اینجا یادداشت کردم. یک توصیه این است که از همه توانایی‌های غربی‌ها که تو این قضیه پیشرفته هستن و جلوتر از ما هستن، از همه امکانات اونها باید بتونیم استفاده کنیم. ما از شاگردی کردن و یاد گرفتن هرگز پرهیز نمی کنیم. از اینکه شاگرد باشیم ننگیمون نمیکنه. اونی که ننگیمون میکنه این است که همیشه شاگرد بمانیم. اون رو نمیخواییم. والا
اون چه که اونا دارن رو باید یاد بگیریم. این توصیه اول. توصیه دوم، توصیه های اونها و برنامه های اونها رو به هیچ وجه بهش اعتماد نکن. اینم توصیه دوم. شما خب ملاحظه کردید دیگه، این کارکرد و کاربرد دانشگاه شناختی و به اصطلاح اون فناوری های شناختی، کارکرد اینها تمام عرصه های زندگی رو در بر میگیره. خب اگر چنانچه یک کشوری که یک روزی به خودش حق داده که بره فلان کشور دیگر رو با زور اسلحه در تحت سلطه در بیاره، اگه این کشور حالا بخواد از این دانش استفاده کنه برای اینکه همون کشور رو که یک روز با سلاح تصرف کرده با این ابزار تصرف کنه، این بعیده به نظر شما؟ بعید به نظر میاد؟ اینجوریست دیگه. بنابراین از به توصیه او بایستی با سوء ظن نگاه. کشورهایی که امروز این سرمایه رو، بیشترین بخش این سرمایه رو دارن، یعنی آمریکا و بعضی کشورهای اروپایی، اینا بیشترین جنایت ها رو در دنیا نسبت به بشریت انجام دادن. حالا این آقا میخواد در مرز مکزیک دیوار بکشه. خب این زمین هایی که، سرزمین هایی که در شمال مرز مکزیک قرار داره، اینا همش مال مکزیکه. یعنی این کالیفرنیا، تگزاس، این ایالت های بزرگ، اینا همش مال مکزیک بوده، مال مکزیک اصلا. اینا رو آمریکا با زور جنگ، با تفنگ، با جنگ، با آدم کشی از دست اونا گرفته. حالا میخواد دیوار بکشه اونجا. خب این موجودی، یعنی بحث ترامپ نیست، بحث سیستمه، بحث مجموعه نظام و رژیمه. این سیستمی که میتوانه، یعنی به خودش حق میده که سرزمین یک کشور رو تصرف کنه، آیا به خودش حق نمیده که بر روی ذهن اونا اثر بذاره؟ بر روی، شما گفتید که میتونه اضطراب و ترس رو برطرف کنه، میتوانه هم ایجاد کنه اضطراب و ترس رو، میتوانه هم در تصمیم گیری یا اثر بگذاره. نمیکنه این کار رو اگه بتوانه؟ قطعا میکنه. یا اون کشورهای اروپایی، انگلیس یه جور، فرانسه یه جور، بقیه یه جور. خب اینا که سابقه بدی دارن در دنیا. ما بایستی همیشه به اینها، حالا به بنده میگن شما سوء ظن دارید، من سوء ظن دارم البته، یقینا سوء یقین دارم، سوء ظن نیست. اما این سوء یقین، سوء ظن من ناشی از توهم نیست، ناشی از واقعیاته. من کارهای فرانسه در الجزایر رو خب به دقت میدونم، جزئیاتش. کارهای انگلیس و فرانسه در شمال آفریقا رو، در کشورهای مختلف آفریقایی رو میدونم. در هند عملکرد انگلیس رو میدونم، چه جنایت‌هایی اینها مرتکب شد. در بقیه، در چین همینجور، در بقیه نقاط دنیا همینجور. خب به این دولت‌ها، به این سیستم‌ها، به این نظام‌ها آیا میشه اعتماد کرد؟ در برنامه‌ریزی‌های حساس و مهمی مثل علوم شناختی نمیشه. شما بایستی خودتون هدف‌های خودتون رو در این دانش معین کنید. در همه بخش‌های علوم شناختی اول شما هدف گذاری کنید، ببینیم ما چی می‌خوایم، دنبال چی هستیم. بر اساس اون هدف گذاری شما اون وقت موضوع و پروژه تعریف کنید و بخواهید که دانشمند، دانشجو، پژوهشگر، جوان این پروژه رو، این نباشه که شما مطالبه پروژه کنید بدون اینکه هدف گذاری کرده باشید. که توی دانشگاه ها مثلا فرض بفرمایید کسانی به میل خودشون یه پروژه رو تعریف کنن، بیان با شما مثلا بخوان هماهنگ کنن، چه کنن که این پروژه اصلا هیچ مجموعه شما رو، به قول تعبیر فرنگی، پازل شما رو هیچ اصلا تأثیر روش نمیذاره، پر نمیکنه، این جدول شما رو پر نمیکنه. شما اول جدولتون رو تعریف کنید که چی میخواید، چی کار میخواید بکنید. بعد اون وقت خانه های این جدول رو از فلان دانشگاه، از فلان پژوهشگاه و از اون مجموعه مطالبه کنید تا برای شما تهیه کنن و بیارن.
پس بنابراین این هم توصیه دوم ماست که به خودتون تکیه کنید، راهبرد بومی، یک راهبرد بومی تعریف کنید برای پیشبرد این دانش‌ها. بر اساس اون کاربران رو وادار کنید که چه کنن و به خدا هم توکل کنید و اطمینان کنید. نیتتون رو خدایی کنید. اینی که گفتم از جان مایه بگذارید، خب آدم از جانش برای کی مایه میگذاره؟ از جان نمیشه برای کسی مایه گذاشت مگر برای خدا. برای خاطر اینکه در حساب الهی حسنات محفوظه. شما اگر چنانچه از اون وقتی که براتون مقرر شده که کار کنید نیم ساعت بیشتر کار کردید و بهتر کار کردید و با دقت‌تر کار کردید، ممکنه اون کسی که کار رو به شما محول کرده او اصلا نفهمه، او ندونه، اما در محاسبات الهی ثبت میشه. هیچی ضایع نمیشه. این رو بهش توجه کنید و سعی هم بکنید که این علوم حساس رو که با ذهن و فکر و استدلال و تصمیم و معرفت و اینها ارتباط پیدا میکنه، این موجب گمراهی جوونا نشه. حواستون باشه جوری حرکت بکنید، با مبنای حرکت بکنید که همونطور که در اول صحبت عرض کردم و در آغاز این برنامه هم آقای دکتر خرازی نوشته بودن از قول امیرالمومنین، این ما رو این علوم، آشنایی با این علوم و وارد شدن تو این عرصه ما رو با خدا بیشتر آشنا کنه. جوانهای ما رو با توحید و با معرفت الهی بیشتر آشنا کنه. سعیتون این باشه. اگر این رو هدف قرار دادید، اون وقت هر یک ساعتی که صرف میکنید یک حسنه ماندگاره و پاداش الهی او پاداش بسیار عظیمی خواهد بود انشاءالله. ما هم دعا میکنیم که انشاءالله خدا شما رو موفق بداره و بازم از آقای دکتر ستاری، آقای دکتر خرازی و بقیه آقایون تشکر میکنیم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.